салом алайкум. Хуб, мегзарем ба дарси 11 курси HTML. Ин дарси видео, яъне ки видео табдил кардан дар HTML5, яъне дар HTML4 видео табдил кардан намешуд. Хуб, дарси мегзарем ба дарс. Инам мисли аудиоай, мо фақат теги видеора мемонем. Теги видеора ки мондем, мо мисли ҳамон менависем. خیلی منویسیم و مثل همون ما نام ویدیو مون میگیم. نام ویدیوی من این ویدیو است. ویدیو پروستو فرمتش حاضر میبینید. من ویدیو دبایت کردم اینجا. یک تا فرمتش mp4. فرمتش mp4. اینجا میمونیم که mp4. اینجا مثل همون موری فقط ما میگیم که یعنی این ویدیو است. ما با تایپ میگیم که این ویدیو، یعنی که این آودیو نیست، این در گروه ویدیویی داخل میشه. یک ویدیو چی mp4. خب سخراین میکنیم، هم نوید میکنیم. من ویدیوی ما را برآورد. فهمو اینجا نمیخونش، برای که ما در پیش ویدیو باید مثل این موری باید ما بنویسیم کنترلز که نویسندیم. ما کلانی و خودی ویدیو را باید دیم. وید این تگه گذاشته بدیم، یعنی 500 پیکسل میکنیم درازیشه، پهنیشه و درازیشه هیز میکنیم و 400 پیکسل میشه. اینه که کلان مایده بدن ویدیو را. من ویدیوی ما تیارای. اینجا آواز کشتمت بلوکان داره، اینجا پول اکران داره. خب اینجا در مقصد میگذارونیم، از هر جا میمونیم. در مقصد که ویدیوی ما تیاره. اگر شما در نگرفت ای براوزر شما یعنی کل نشیدگی همین تگ. اگر که شما بخواین که پول همه براوزر رو بگیره کار با ویدیو، پس شما میتونین که پروستو در سایت دراین و اینجا بخونین که مقصد اینها برای چی آین. نو سامی گلاونش این همین قدر تگه، این بسیاری بد در کار نیست خودش که شما نوید چوکین. خب همین باز ویدیو دبایت کردن. نو یک سوم که در سایت ها کمی سایت هایی هستن که ویدیو دبایت میکنن. بسیار همه سایت ها در یوتیوب ویدیوشون می دبایت میکنن، بعدا از او گرفته در سایت های خچان، یعنی که پتکلچت میکنن.